به نام الله که بخشاینده و با رحمت است. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است تسبیح گوی خداوند است. فرمان روایی از آن اوست، ستایش از آن اوست و او بر هر کاری تواناست. او کسی است که شما را خلق کرد، آنچنان که کافر از شماست و مؤمن نیز از شماست. بدانید که خداوند نسبت به عملکردتان بیناست. آسمان ها و زمین را به حق خلق کرد و به زیباترین وجهی شما را صورتگری نمود و سرانجام همتان به سوی اوست. نسبت به آنچه